سلام هموطنان عزیز، برنامه اطلاعاتی خبر شما را با مهمترین خبر و رویدادهای هفته گذشته آشنا می‌سازیم. سرخط مهمترین خبرها. محمود آدینایف را با جرم نو گمان برمی‌دانند. چین باز دعوای مرزی را به میان گذاشتن است. در تاجیکستان نقض حقوق انسان طرف می افزاید. بد شدن زندگی مردم دلیل نااهده برای حکومت است. و دیگر اخبار تاجیکستان و جهان. طور همه آگاهی داریم، حدود دو ماه است که جانشین حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان محمود آدینایف با گناه اوباشی در بازداشتگاه موقتی قرار دارد و اینک 14 ژانویه پیمندان او به رادیوی آزادی خبر دادند که مسئولان دادستانی شهر حصار یک هفته پیش آنها را خبردار نمودند که محمود آدینایف را با گناه دعوت عام به تندگرایی عیبدار نمودند. این اتهام بر اساس کدکس جنایی جمهوری تاجیکستان از 5 تا 10 سال زندان را پیش بینی می نماید. این حادثه برای جامعه و مردم تاجیکستان غیر چشم داشت نبود، زیرا مقامات کشور هر فرد آزاداندیش و انتقادگر را با پرونده های ساخته و اتهام دروغین بر زندان روانه می کند. محمود آدینایف چند سال اخیر یکی از انتقادگران رژیم خودکامه رحمانوف بود و از درد و مشکلات مردم، قانون شکنی های حکومت آشکارا سخن می گفت. این بود که محمود آدینایف اول تحت فشار قرار گرفت ولی از فعالیت خیش دست نکشید. نهایت با جرم اوباشی او را می خواهند روانه زندان کنند. طبق اطلاع رادیوی آزادی، کشور چین با نشر یک مقاله اغوا انگیز مسئله دعوای مرزی را باز رسانه ای کرد. این دعوا عبارت از آن است که یک قسم خاک تاجیکستان گویا به چین تعلق دارد و کشور چین قصد دارد که این زمین ها را در آینده برگرداند. طور همگان می دانند، امومالی رحمانوف سال 2011 با امضای یک سند 3% حدود تاجیکستان را گویا بر عوض قرضهای کشور به اختیار چین واگذار کرد و این سند اعضای پارلمان وقت کشور نیز امضا گذاشتند و به این خیانت تاریخی شریک گشتند. رحمانوف با این عمل خود نه تنها سوگند رئیس جمهوری را شکست، بلکه برخلاف سرقانون کشور عمل نمود. این کردار او را میتوان طبق قانون خیانت به وطن نامید. همسایه کشور ما قرقیزستان از چین بیش از 17 میلیارد دلار قرض دار است، ولی مثل راهبران خیانتکار تاجیکستان قلمرو خود را به چین نداده است. قرض تاجیکستان باشد همگی حدود 2 میلیارد دلار را تشکیل میدهد. اگر چنین سیاستی جنایتکارانه رحمانوف ادامه یابد، شک نیست که باز یک قسم خاک کشور را از دست دهیم. دیدبان حقوق بشر، یک سازمان بین المللی که در امریکا قرارگاه دارد، گزارش سالانه اش را آید به وضع آزادی ها در 100 کشور عالم نشر نمود. تاجیکستان مثل سالهای قبلی در قطار کشورهایی که بیشتر حقوق انسان نقض می شوند قرار دارد. در گزارش سال 2020 را برای تاجیکستان باز یک سال بد نامیدند. واقعا هم وضع آزادی و حقوق بشر در تاجیکستان تا رف بد می شود. خصوصا در سال 2020 رژیم خودکامه رحمانوف اثبات نمود که با آزادی آشتیناپذیر است. حبس روزنامه‌نگار دلیر شریفوف، حادثه لطوکوب روزنامه‌نگار عبدالله غربتی و رئیس حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان رحمت الله زائیروف، حبس جانشین رئیس حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان محمود آدینایف و نهایت بازداشت و زندانی نمودن پیرمرد 87 ساله دانیار نبیف از آن شهادت می‌دهد که در کشور حقوق انسان، آزادی بیان و آزادی های دینی تا رفت بیشتر نقص می شوند.
رژیم خودکامه که از انتقاد و بالا رفتن معرفت سیاسی اهالی میترسد، برای پیشگیری نمودن آزادی های شهروندان از هر گونه واسطه و اصول رو نمیتابد. در تاجیکستان بر اثر بیماری همگیر ویروس کرونا، وضع زندگی مردم باز هم سنگین تر شده است. دلیل این ادعای ما بیشتر گردیدن بازار مردکاران و حتی پیدا شدن بازار کاری زنان در کشور می باشد. امروزها بر اثر بسته بودن مرزها با روسیه، وضع زندگی اهالی از جمله مردکاران که قبلا بر روسیه برای پیدا کردن قوتی لایمود می رفتند خیلی بد شده است. آنها از نمودن کار و پایین رفتن ارزش کار شکایت می کنند. در اکثر کشورهای عالم دولت برای بیکاران معاش معین می دهد. خصوصا سال گذشته پس از شیوع بیماری کووید 19 این کمک پولی ها دوچند گشتند. ولی در تاجیکستان حکومت نه تنها در این شرایطی وخیم به مردم کمک ننمود و حتی کمک های بشر دوستانه را به مردم نداد، بلکه از صاحب کاران، کارخانه ها و شخصان علاهیده کمک خواست. عادتاً طبق معمول برای در چنین وضعیت ها دستگیری نمودن اهالی از بودجه مبلغی معینی پیش بینی شده است. ولی در ظرف 30 سال حاکمیت رحمانوف ما بار ندیده ایم که این حکومت خانوادگی و مردم کمک کرده باشد. حکومتی که برای در چنین وضعیت های فوق‌العاده برای کمک به مردم آماده نباشد باید حتما سرنگون شود. خویشاوندان پیرمرد 87 ساله که با گناه افرادگرایی ماه سپتامبر بازداشت و ماه دکمبر به 7 سال زندان محکوم گردید، از دادگاه عالی خواهش نمودند که اجازه دهد تا مویسفید ادای جزایش را بیرون از زندان سپری نماید. طبق گفته نزدیکانش پیرمرد از سردی هوای زمستان بیماریش خروج نموده است و وضع صحتش چندان خوب نیست. آنها امید بر آن دارند که مقامات نسبت به پیرمرد بیمار رحم و شفقت نموده مهلت جزایش را سبک می نمایند. طور قبلا گفته بودیم دانیار نبیف با گناه کمک به زندانیان سیاسی و خانواده آنها بازداشت شد و محاکمه پرونده‌اش تحت عنوان سر مخفی پوشیده دایر گردید و او به مهلت 7 سال از آزادی محروم شد. اگر مقامات تاجیکستان ذره نسبت به شهروندانش دلسوز می شد و حقوق آنها را دفاع می کرد، اگر رحمانوف در دلش نسبت به مردم خصوصا پیرمردان رحم و شفقت می داشت، کیها این پیرمرد را که گناهش هم چندان باوری بخش نیست از زندان آزاد می کرد و از او عذرخواهی می کرد. ولی هیهات که رژیم خودکامه رحمانوف حتی در سیمای یک پیرمرد خطر احساس می کند و برای سرکوب نمودن روشنفکران آزاداندیشان به همه جنایت قادر است. طبق آمار رسمی تاجیکستان به خارج از کشور در ماه سپتامبر زیاده 1.9 میلیون، ماه اکتبر حدود 2 میلیون، ماه نویبر 2.7 میلیون و ماه دکبر 3.4 میلیون دلار نیروی برق صادر نموده است. در مجموع در سال 2020 و مبلغ زیاده از 56.4 میلیون دلار نیروی برق به خارج فروخته شده است. این در حال است که از ماه اکتبر سال 2020 تا حال اهالی کشور از نبودن برق اذیت میکشند. حکومت بار دوم است که تیر ماه زمستان انتقال برق را به مردم محدود می نماید. اگر به این آمار نظر افکنیم، پی بردن دشوار نیست که حکومت رحمانوف حصه برق ساکنانش را برای به دست آوردن پول مفت به همسایه کشورها می فروشد. از روی منطق زمان امضای شرطنامه باید کارشناسان ساحه برق وضعیت بی‌آبی و زمستان را به نظر گیرند. در هر صورت حکومت در صورت کم گشتن آب دریاها و سردی حصه برقی که باید به مردم انتقال دهد دزدیده می فروشد و به مردم از سردی در عذاب بوده ترحم نمی کند.
Global Firepower یک پایگاه تحلیلی که قدرت نظامی کشورهای دنیا را پیگیری میکند، در ردبندی اخیرش نیروهای مسلح تاجیکستان را میان 138 کشور دنیا به تغییر در مقام 99 قرار داده است. سال گذشته نیز تاجیکستان در همین موقع جایگیر بود. گزارشگران هیئت نظامی کشور را 9000 ارزیابی کرده معین نمودند که مبلغ گذاری به ارتش سالانه 79 میلیون دلار را تشکیل می‌دهد. قید کرده می شود که ارتش تاجیکستان با 20 چرخ‌بال، 253 تانک، 400 زره پشت، 80 توپخانه و غیره مجهز می باشد. در آسیای مرکزی قوی ترین ارتش از ازبکستان معین کرده شده است که در مقام 51 قرار دارد و هیئت نظامی آن 50000 و خرج سالانه اش 15 میلیارد دلار است. با خرج نمودن 79 میلیون دلار در یک سال، ارتش تاجیکستان در وضعیت خیلی بد قرار دارد. سر و لباس فرسوده سرباز و افسران، خورد و خوراک ناسالم و جایهای زیست سرد و آری از عادی ترین شرایط از این گواه است. از این خاطر یکی از سببهای از خدمت عسکری سر تافتن جوانان همین است. شماره جانباختگان بیماری کووید 19 در جهان از 2 میلیون نفر گذشت. بنابر آمار رسمی از آغاز پاندمی تا 16 ژانویه تقریبا 94 میلیون نفر به این بیماری مبتلا شدند و بیش از 51 میلیون نفر شفا یافتند. وزارت مدافع آمریکا اعلان کرد که تعداد سربازان خود را در افغانستان به 2500 نفر کاهش داده است. امریکا برای خارج نمودن سربازانش از افغانستان کیها تصمیم گرفته بود و پس از امضای سازشنامه صلح با طالبان به مرحله خروج آغاز کرد. مجلس نمایندگان امریکا دونالد ترامپ را احضار کرد. در ایالات متحده امریکا دونالد ترامپ نخستین رئیس جمهوری است که دو بار مورد احضار قرار می گیرد. رئیس جمهوری تازه انتخاب قرقیزستان صادر جباروف اظهار نمود که اشتباه حکومتداران قبلی را تکرار نخواهد کرد. او پس از انقلاب آخر قرقیزستان از جانب اعتراضگران از زندان آزاد شد و در یک مدت کوتاه به وظیفه رئیس جمهور رسید. با شما بود رحیم کامران. این بود خبر و رویدادهای هفته گذشته. خدا حافظ.